فرض کنید که شما کنار یک دریاچه رفتید و من از شما میپرسم که چند ماهی در این دریاچه وجود داره. شما چطور میتونید به این سوال جواب بدید؟ چطور ما میتونیم اندازه گیری کنیم که چند ماهی در یک دریاچه وجود داره؟ من پیشنهاد میکنم اینجا ویدیو رو نگه دارید و کمی فکر کنید به این سوال که چطور میشه به این سوال پاسخ داد. عملا روشی که استفاده میشه برای پاسخ دادن به این سوالی که در ظاهر ممکنه به نظر برسه که خیلی جوابش مشخص نیست یا نمیشه جوابش رو پیدا کرد، یه نوع روش نمونه‌گیری هست که به capture and recapture معروف هست. در این روش شما به کنار دریاچه میرید و به صورت تصادفی یه مقدار ماهی رو از اون دریاچه میگیرید و اونها رو نشانه گذاری میکنید. فرض کنید من برای بار اول 5 تا ماهی رو گرفتم و اونها رو نشانه گذاری میکنم. بعد از اون ماهی ها رو دوباره برمیگردونید به داخل دریاچه و میگذارید که روند طبیعی حرکت این ماهی ها رخ بده و اونها دوباره در دریاچه پخش بشن. برای بار دوم دوباره یه تعداد ماهی رو میگیرید. فرض کنید من 4 تا ماهی در بار دوم گرفتم و بعد شمارش میکنید که در بار دوم چقدر از اون ماهی ها دارای نشانه هستن. حالا یه روش تقریبی و ساده که خیلی هم قابل فهم هست برای محاسبه کردن تعداد کل ماهی ها در این دریاچه این هستش که از این نسبت استفاده بکنید. ما میگیم از کل اون ماهی ها 5 تاش نشانه دار شده و اگر در بار دوم من فرض کنم همه چیز به شکل تصادفی پیش رفته و نمونه تصادفی دوم از 1 بار به 4 بار نشاندار ماهی نشاندار وجود داره، این دو نسبت با هم دیگه باید برابر باشن برای اینکه این نمونه تصادفی تا حد زیادی منعکس کننده همون چیزی هستش که در جمعیت ماهی های اون دریاچه وجود داره. در اون دریاچه 5 تاش کلن نشاندار شده بود و این نسبت 5 به کل جمعیت باید توی همون نمونه هم تقریبا رعایت بشه و به این ترتیب شما خیلی راحت میتونید با حل این تناسب به این نتیجه برسید که کل تعداد این ماهی ها 20 تا هست. عملا این روشی که من ساده اینجا توضیح دادم مبنای روشی است که بسیاری از زیستشناسان در اون استفاده میکنند. شما این تصاویر رو میبینید که چطور حیوانات مختلف نشان گذاری شدن تا بعدها برای برآوردها یه تعداد گونه های جانوری از اونها استفاده بشه. پیام اصلی مثال این هستش که نمونه گیری تصادفی یک ابزار بسیار قدرتمندی هستش که ما روش های آماری رو بر مبنای اون قرار میدیم و بسیاری از محاسبات و اندازه گیری هایی که ممکن هست در ظاهر به نظر نرسه که امکان پذیر اون اندازه گیری ها رو انجام دادن در روش های نمونه گیری تصادفی پاسخ ها رو پیدا میکنیم. یه نمونه واقعی دیگه مربوط به جنگ جهانی دوم هستش. در جنگ جهانی دوم دو کشور انگلستان و آمریکا کارخانجات آلمان رو بمباران هوایی انجام میدادن. البته در اون زمان بمباران هوایی به دقت امروز نبود و ممکن بود وقتی بمبارانی صورت میگیره بمب‌ها کیلومترها اونورتر
به زمین بخوره و عملا روی اون هدفی که مورد نظر بود هیچ اثری نگذاره. از اونجا که این بمباران‌های هوایی برای این دو کشور هزینه‌های بسیاری داشت و نیروی انسانی زیادی هم در اثر این بمباران‌های هوایی از دست می‌دادن این دو کشور انگلیس و آمریکا، سوال اصلی اینها این بودش که آیا این همه هزینه که ما انجام می‌دیم کارایی هم داره؟ یعنی ما توانستیم خط تولید تجهیزات نظامی آلمان رو از کار بندازیم یا نه؟ به طور مشخص اونها به خط تولید تانک علاقه‌مند بودن که ببینن آیا تونستن اثری روی تجهیزات ساخت تانک بگذارن یا خیر. یه روش سنتی برای حل این مسئله این بودش که اونها اطلاعات جاسوسی که حالا به روش‌های قدیمی که در اون زمان متداول بوده، مثل خبرچین‌هایی که در کارخانجات بودن یا جاسوس‌ها متکی باشن. شما برآوردهایی که در مورد یک مدل خاص تانک جاسوس‌ها انجام دادن رو در اینجا میتونید ببینید در این ستون. در زمانهای مختلف جاسوس‌ها اطلاعاتی رو دادن مبنی بر اینکه از اون نوع تانک در آلمان داره چقدر تولید میشه. اما در همون زمان آماردان‌ها هم ادعا کردند که با روش میتوانند تخمین بزنند که به طور متوسط داره چقدر تانک در زنجیره تولید تجهیزات نظامی آلمان تولید میشه. روشی که اونا استفاده کردن بعدن معروف شد به روش تحلیل شماره سریال. میدونید که معمولا وقتی در کارخانجات چیزی تولید میشه شماره سریال های روی اون قطعات قرار میگیره. در این مثال در اون زمان روی قطعات تانک هم شماره سریال های رو کارخانجات حکاکی میکردن که بر اساس زمان بود. آماردان‌ها با استفاده از نمونه‌هایی که از خطوط جبهه می‌آمد، یعنی تانک‌هایی که معدوم شده بود یا بنا به دلایلی رها شده بود، از این نمونه‌ها استفاده می‌کردند و تحلیل شماره سریال‌ها و به یه برآوردی از ظرفیت تولید تانک پی بردند. در این ستون شما برآورد آماردان ها رو میبینید که خیلی با برآورد های جاسوسی فاصله داره. اما بعد از جنگ که آلمان تسلیم شد و به آرشیو نظامی آلمان دسترسی پیدا شد، اعداد حقیقی و واقعی تولید در اون زمان ها هم به دست اومد که شما در ستون سوم اینجا میبینید. نکته جالب این که این اعداد بسیار بسیار به برآوردهایی که آماردان ها از میزان تولید داشتن نزدیک بود و میبینید که با چه دقتی این پیشبینی ها صورت گرفته بود. بعدها این روش وارد کسب و کار هم شد. برای مثال اگر شما بخواهید بدونید رقیبتون داره چقدر در سال یا در ماه تولید میکنه، با استفاده از نمونه گیری شماره سریال ها میشه این کار رو انجام داد. به همین دلیل بود که بعدن شرکت هایی به این سمت رفتن که شماره سریال هاشون رو رمزگذاری کنن تا به همین راحتی مشخص نباشه که اونها دارن چقدر تولید میکنن. و مثال آخر من مربوط به یک نوع خاصی از درمان بود که این سوال پیش اومده بود که آیا این نوع خاص از درمان کارآمد هست یا نیست. در اوایل دهه 80 موجی در آمریکا به راه افتاده بود که به انرژی درمانی سوار شده بود. افرادی یا ادعا می‌کردند که می‌توانند افراد رو مطابق شکل سمت چپ درمان کنند، یعنی دارای انرژی خاصی هستند که می‌تونن با یه فاصله دستاشون رو از بدن بیمار قرار بدن و اونها رو درمان بکنه.
این موج خیلی طرفداران و مخالفانی در آمریکا پیدا کرده بود تا اینکه یک دختر بچه‌ای به اسم امیلی روزا به عنوان پروژه پایانی مدرسه‌اش تصمیم میگیره که روی این مسئله کار بکنه. به هر حال اون به این فکر کرده بود که آیا واقعا این درمان کارآمد هست یا نیست؟ چطوری ما میتونیم اندازه‌گیری کنیم یا نشون بدیم که یک درمانی کارآمد هست یا نیست؟ امیلی روزا با کمک مادرش البته یک آزمایشی طراحی میکنه. بحث اون این بودش که اگر کسی که خودشو درمانگر مینامه قادر هستش که انرژی فرد رو، حالا اونطور که خودشون استدلال میکردن، تغییر بده یا مثلا بهبود بده یا هر کار دیگری انجام بده، باید قادر باشه که اگر یه انسانی دست راستش رو برد بالا یا دست چپش رو برد بالا، این فقط با نگه داشتن دستش از فاصله نزدیک بدون اینکه قادر باشون انسان رو ببینه، باید بتونه با درک انرژی هایی که از بدن اون فرد ساطع میشه بفهمه که آیا این دست راستش رو برده بالا یا دست چپش رو برده بالا. آزمایشی که اون طراحی کرد به این ترتیب بود که یک سری انرژی، یک سری در واقع درمانگر داوطلب میشدن که بیان توی این آزمایش شرکت کنن. از اون ور کسی هم پشت یک پرده تعبیه شده بود و به صورت تصادفی دست راست یا چپش رو بالا می برد. در داخل پرده ها هم جایی برای دست تعبیه شده بود که درمانگر می تونست دستش رو در فاصله مناسب از بدن فرد مقابل بگذاره و اونها باید بدون اینکه طرف مقابل رو میدیدن حدس میزدن که آیا دست چپش بالاست یا دست راستش بالا. وقتی این آزمایش به صورت محدود انجام شد، متوجه شدن که در کل بیشتر از 50% شانسی نداشتن این کسانی که خودشون رو درمانگر در واقع خطاب قرار میدادن که حدس بزنن فرد پشت پرده دست راستش بالاست یا دست چپش بالاست. این مثل اینه که شما یک پرتاب سکه انجام بدید و بخواید حدس بزنید که فرد پشت پرده دست راستش بالاست یا دست چپش بالاست. به عبارت دیگر اینها دارای هیچ استعدادی نبودن، حداقل در این که تشخیص بدن که با انرژی هایی که از بدن اون ساطع میشه، حالا با گفتمان خودشون، که اون فرد داره پشت پرده کدوم دستش رو بالا میبره. این اساس روش‌های آزمایشگاهی هست. امیلی روزا میتونه این با حالا با تکمیلش با کمک چند نفر دیگه، اولین فرد جوانی هستش که در سنین بسیار پایین موفق میشه یک مقاله علمی منتشر کنه بر اساس یافته‌هایی که در این پروژه مدرسه‌اش بهش میرسه. اما این اساس روش‌هایی هست که بعداً وارد کسب و کار شد. کسی ادعا میکنه یه تبلیغی کارآمدتر از تبلیغ دیگری هست. ما چطور این ادعا رو اندازه گیری بکنیم؟ یک تأمین کننده ادعا میکنه که قطعاتی که به شما برای شما تأمین میکنه دارای نرخ خرابی یا اشکالات کمتری هستش. یه کسی ادعا میکنه که اگر نیروی کارتون رو، نیروی انسانیتون رو به آموزش بفرستید، اینها بهره‌وریشون بالاتر میره. همه مشابه کیس امیلی روزا، ما با یه سری ادعاهایی روبرو هستیم که باید اونها رو ارزیابی بکنیم. روش‌های آزمایشی یا اکسپریمنت روش‌هایی هستن که با تکیه بر رویکردهای آماری و جمع‌آوری داده میتونن اندازه‌گیری‌ها رو انجام بدن، کارآمدی‌ها رو بسنجن. ما در مورد این روش ها توی این درس صحبت خواهیم کرد. جمع‌بندی بحث من در این قسمت این هستش که روش های داده محور روش های قدرتمندی هستند، اما لزوماً روش های پیچیده‌ای هم نیستند. در این مثال ما با استفاده از نمونه گیری و تکیه بر روش های آماری به یه سری سوالاتی پاسخ دادیم که در ظاهر
ممکن بود کسی فکر کنه نمیشه برای اونها جوابی پیدا کرد. شبیه این سوالات رو ما در حوزه کسب و کار هم داریم و روش‌های آماری به ما کمک می‌کنن که به این سوالات پاسخ بدیم و اندازه‌گیری‌هایی رو بکنیم که معمولاً با روش‌های شهودی و تجربی این کارها رو نمیشه انجام داد.